سلام، امروز میخوام یه واحد فول بازسازی شده تو منطقه شیشی رو بهتون معرفی کنم. این آپارتمان مساحت کلی 65 متره، 2 خوابه که یه خوابش مستره. تمامی جزئیات بازسازی شده. کف از پارکت استفاده شده، کف سالن پذیرایی و اتاق خوابا از پارکت استفاده شده. کف آشپزخونه از سنگ مرمر استفاده شده. تمام دیوار سنگ مرمری که پشت سر من میبینید بعد از بازسازی به این حالت در اومده. نورپردازی سقف همه بازسازی شده. آشپزخونه این واحد بسته کار شده، یعنی از اول هم به همین صورت بسته بوده. چیزی که مهمه سنگ روشرویی و کابینت ها همگی تعویض شده. این قسمت برای گاز رومیزی در نظر گرفته شده و اینجا هم یه دونه کمد دیواری رو داریم که برای قرار دادن خوراکی یا وسایل اضافه که تو آشپزخونه هست عالیه. خب یه چیز دیگه که در مورد آشپزخونه هست اینه که توی این قسمت یه بالکن کوچیک هم داریم. بریم که اتاق خوابا رو ببینیم. آپارتمان‌های قدیمی داخل اتاق خواباشون هیچ کمدی ندارن، ولی توی این آپارتمان بعد از بازسازی همچین کمد دیواری قرار دادن که میتونید وسایلاتون رو قرار بدید. یکی از دلایلی که ما معمولا واحدهای بازسازی شده رو به مشتری‌ها معرفی میکنیم، به خصوص کسایی که بودجهشون محدوده، اینه که شما با هزینه خیلی پایین‌تری میتونید توی مرکز شهر زندگی کنید. خب این هم اتاق خواب دوم این آپارتمان. یه سرویس بهداشتی هم توی این آپارتمان قرار داره که بازسازی اصلی و تغییرات اصلی مربوط میشه به سرویس بهداشتی، چون کاملا قدیمی بوده. بریم که اونو با هم ببینیم. همونطور که بهتون گفتم توی سرویس بهداشتی همه چیز تغییر کرده. در واقع بخوام جزئی تر بهتون بگم، این قسمت به طور کلی طراحی کامل عوض شده. توی این قسمت سنگ روشرویی، دیوارها که همه سنگ مرمر کار شده، کف که سنگ مرمره. این سرویس دوش، سرویس بهداشتی و این شوفاژی که هست قبل از بازسازی به این مدل نبوده و بعد از بازسازی همگی به این شکل در اومده. اگر شما هم بودجه محدودی دارید ولی ترجیحتون اینه که توی مرکز شهر استانبول ملک خریداری کنید برای دریافت اطلاعات بیشتر از این آپارتمان و آپارتمان‌های بازسازی شده دیگه توی استانبول، با تیم هومز اند بیاند تماس بگیرید. مرسی که امروز توی این ویدیو با من همراه بودید. تا یک ویدیو دیگه با هومز اند بیاند، خدا نگهدار.